بابا جون آیا یگان آیت یا دعایی هست که خوانیم تا در قرآن یا نمازخوانی با شوق شوید؟ بله هست. شما آیت الکرسی را بسیار بخوانین در همین ظرف آب، در ظرف آب همه را صوف کنین. هر باری که آیت الکرسی را میخوانی صوف کن. 10 بار میخوانیش، 20 بار میخوانیش، همه را بنوش یا در دست صوف کن، در بدنت بمان. یا سوره اخلاص، یعنی سوره قل هو الله احد، چند باری که میتونی بخوان. یا معوذتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، چند باری میتونی بخوان. یا سوره فاتحه، الحمدلله رب العالمین. انمین ها را میگفته یا ما بخوان، در همین آب صوف کو بنوش یا در دست صوف کو در بدنت بمان. ان شاء الله در تو انمون ذوق نماز خواندن، انمون ذوق ذکر گفتن خیلی زیاد میشود.